دوستان خوبم سلام. طبق قولی که بهتون داده بودیم میخوایم برنامه تغذیه باغات رو به صورت عمومی بررسی کنیم. توی این پست باغات میوه دانه‌دار بارده مثل سیب و گلابی که حداقل 10 سال سن دارن و دارن این بار اقتصادی به ما میدن. دوستانی که گردو و بادون توی مناطق کوهستانی دارن، یعنی فروردین گل میده درختاشون و برداشتشون تا شهریور طول میکشه، چون این برنامه به صورت عمومی نوشته شده میتونن خودشون رو با این برنامه وقف بدن. ولی کسایی که نهال دارن یا بار درختشون بار نمیده یا اینکه مثلا درخت بارده هسته‌دار مثل گیلاس و آلبالو دارن و زود برداشت میکنن، براشون برنامه دیگه ای رو بعداً تهیه میکنیم. خواهشی که دارم تا آخر پست با من همراه باشی، سری توضیحات شاید به درک بهتر این برنامه کمک بکنه. نکته اصلی اینه که این برنامه به صورت عمومی تهیه شده، یعنی یه سری پیش‌فرض‌ها ما توی خاک مثلا در نظر گرفتیم که یه سری عناصر به صورت متعادل توی خاک هستن. پس اگه آزمایش خاک داری و یا اینکه داری با کارشناس منطقه خودت پیش میری، حرف کارشناس منطقه شما ارجحیت داره به این پست. ممکنه نسبت به اقلیم شما و یا آزمایش خاک شما یه سری کودها حذف بشه، یه سری کودها اضافه بشه یا یه سری مراحل دوتا یکی بشه که اینا رو میگم حتما با کارشناس منطقه خودت یکی بشو. و حالا کارشناسا هم میتونن این نگاهی به این پست بذارن اگه دوست داشتن همسو بشن. برنامه از همین زمستون شروع میکنیم. تأمین ماده عالی یکی از اولویت‌های ما توی باغداری و کشاورزی باید باشه. اگه بخوایم هر سال ماده عالی به خاک اضافه بکنیم، حداقل 20 تن کود گاوی فرآوری شده رو به همراه حداقل 100 کیلو گوگرد 90% و 50 کیلو سوپر فسفات تریپل ما ترکیب بکنیم و توی سایه انداز درختامون اضافه بکنیم. حالا یا چالکود یا کانالکود یا شیارکود یا اینکه بخش سطحی میکنیم پابیل میکنیم، اینا دیگه بستگی به بافت خاک ما داره. اما این میزانی که گفتم برای 1 هکتار هر سال لازمه. معمولا توی مناطق سیب کاری که کوهستانی هستن بارندگی ها متعادله و اولین آب ما میخوره به آخرای فروردین یا اوایل اردیبهشت ماه. اون موقع درخت ما میوه‌شو تشکیل داده. ولی اولین مرحله مهم تغذیه ما آخرای اسفند یا اوایل فروردین که درخت میخواد شروع بکنه به گل دادن باید انجام بشه. زمان فروت ست قبل از گلدهی و همزمان با تورم جوانه ها ما 1 کیلو آمینو اسید رو با 2 کیلو میکروی جنس خوب محلول پاشی میکنیم روی جوانه ها به خاطر اینکه گل بهتری داشته باشیم. بعد از 10 روز یا 15 روز این گل ها رو ریزش میکنن و میوه‌چه ما شکل میگیره. ابتدای اینکه میوه تشکیل شده زمان خیلی مناسبی برای استفاده کلسیومه. ما توی این مرحله توصیه میکنیم 2 مرحله کلسیوم رو محلول پاشی بکنید به فاصله 2 هفته، چون اون زمان اختلاف دمای بین شب و روز زیاده. خوبه که یک کلسیومی رو از بازار انتخاب بکنید که همراه با آمینو اسید کلات شده باشه و آمینو اسید هم بتونه اون زمان توی تنش‌های محیطی به ما کمک بکنه. بعدش میرسیم به اولین مرحله آبیاریمون که میخوایم توی آب یه سری تغذیه انجام بدیم. 30 کیلو سولفات آمونیوم یا جایگزینش 20 کیلو کود بوره رو به همراه 5 کیلو سولفات پتاسیم و 10 کیلو کود فسفر بالا، حالا 1052 میتونه گزینه خوبی باشه، همراه آب آبیاری به همراه 1 کود عالی مایع مثل مرغی مایع یا ماهی مایع، 1 کدومش رو انتخاب بکنیم. 1 کیلو جلبک، 2 کیلو هیومیک اسید با هم دیگه ترکیب میکنیم و برای 1 هکتار مزرعه‌مون تضریف میکنیم. ما توی این مرحله به نیترات کلسیوم هم نیاز داریم، ولی خب با اون تانکمون ترکیب نمی‌کنیم، یا اینکه توی تانک جدایی به مزرعه اضافه می‌کنیم 15 کیلو نیترات کلسیوم رو، یا اینکه میتونیم به صورت گرانول شده یا عدسی نیترات کلسیوم رو توی مزرعه‌مون پخش سطحی بکنیم، توی سایه انداز درختمون بریزیم یا یه شیار کوچیک بزنیم نیترات کلسیوم رو توی مزرعه اضافه بکنیم. توی آبیاری دوم 10 کیلو میکروسولفات رو به همراه دوباره 20 لیتر مرغی مایع یا ماهی مایع، 1 کیلو آمینو اسید همراه آب آبیاری استفاده می‌کنیم. توی این مرحله هم میتونیم 15 کیلو نیترات کلسیوم رو دوباره جدا اضافه بکنیم، خیلی بهمون کمک میکنه.
توی خرداد ماه که میوه های ما انرژی زیادی رو از درخت میگیرن، تامین عناصر مهم میشه. یک مرحله محلول پاشی آمینو اسید با میکروها رو توی خرداد تکرار بکنید و همراه آب آبیاری 30 کیلو کود سبیس و 20 کیلو سولفات پتاسیم رو و همراه دوباره ماده آلی، میتونه 2 کیلو آمینو اسید باشه یا باز 20 لیتر ماهی مایع باشه، اینو همراه آب آبیاری تزریق بکنید. بین این محلول پاشی و آبیاریتون میتونید 1-2 هفته فاصله بذارید که جذب هر دو بیشتر باشه. خرداد که رد بشه به تیر و مرداد که برسیم، تنش‌های گرمایی شروع میشه. ما باید درختمون رو نسبت به این تنش‌های گرمایی مقاوم بکنیم. ترکیب آمینو اسید و فولویک اسید همراه آب آبیاری کمک میکنه که گیاه من مقاومت بیشتری نسبت به این گرما و تنش‌های خشکی داشته باشه. حداقل 2 کیلو آمینو اسید، 2 کیلو فولویک اسید رو همراه آب آبیاری به همراه 20 کیلو سولفات منیزیم استفاده بکنید که بعداً بتونیم رنگگیری بهتری داشته باشیم. بعد از این آبیاری سیلیکات پتاسیم توی محلول پاشی خیلی کمک میکنه که سطح برگ سختری داشته باشم، تعرق برگم کمتر باشه و خسارت کنه ها کمتر باشه. 2 مرحله محلول پاشی سیلیکات پتاسیم قبل از اینکه وارد گرمای منطقمون بشیم کمک میکنه که این خسارت ها کمتر باشه. اواسط مرداد من توصیه میکنم که آمینو اسید و فولویک اسید رو تکرار بکنید. میتونید این بار از هر کدوم مقدار بیشتری استفاده بکنید، چون ما نمیخوایم توی مرداد ما کود شیمیایی استفاده بکنیم. بعضن کودهای شیمیایی که حالا نیتروژن زیادی هم دارن، حتی مثل سبیس، میتونه نیاز آبی گیاه ما رو بیشتر بکنه و ما توی کشور خشکسال هستیم و اون آب رو شاید نتونیم تأمین بکنیم، به درختمون فشار بیاد بخواد میوه‌هاشو بریزه. 3 هفته قبل از برداشت یک کود برای رنگگیری از بازار انتخاب بکنید. ترکیباتی هستن که معمولا حاوی منیزیم و یه سری اسید آمینوهای خاصن، میتونید محلول پاشی بکنید و همراه آب آبیاری 5 کیلو کود 12-36 و همراه 20 کیلو سولفات پتاسیم و 2 کیلو آمینو اسید رو همراه آب آبیاری به گیاهمون بدیم. وقتی برداشت کردیم باید جوونه ها رو برای سال بعد آماده بکنیم. محلول پاشی آمینو اسید با میکروها کمک میکنه، همراه آب آبیاری هم 5 کیلو سبیست و 10 کیلو سولفات پتاسیم رو استفاده بکنیم. ما تأکید میکنیم که این مرحله هم حداقل 10 کیلو تا 15 کیلو نیترات کلسیم رو مثل مراحل قبلی جداگونه استفاده بکن. حالا یا با تزریق جدایی نیترات کلسیم رو توی اون آب بده، یا مثل دفعه قبل ببر شیارکود کن، یا اینکه توی سایه انداز پخش سطحی کن. این برنامه به صورت عمومی میتونه بهت کمک کنه حداقل هر سال 50 تن میوه سیب رو داشته باشی. میدونم خیلی از دوستان کود خیلی بیشتر از این میدن و میدونم خیلی دوستان کود خیلی کمتر از این میدن، اما مطمئن باشید من سعی کردم همه عناصر غذایی رو متعادل توی باغ بگنجونم و اینکه با کمترین هزینه ما بتونیم به برداشت اقتصادی برسیم. شاید کمتر از این بار کمتری بگیریم و شاید بیشتر از این خیلی برامون نیاز نباشه، اما بازم تاکید میکنم شرط اصلی آزمایش خاک و توصیه کارشناس منطقه خودتونه.